اول برداره ها؟ نه خب برای مشخص شدن اون هم از یه کلاه دیگه عدد برمیداریم ها. نظرت چیه؟ او بسیار خوب. خب از اون کلاه دوم کی اول برداره ها؟ هی پدر، همه چی مرتبه؟ متاسفم بچه‌ها، هر کاری میکنم نمیتونم اوضاع منصفانه رو رعایت کنم. سعی کردم بین شما فرق نذارم ولی واضحه که شکست خوردم. چی داری میگی؟ ما میدونیم که تو بین ما فرق ولی نمیذاری. لولا تو از دستم عصبانی نبودی که چرا تو فروشگاه به لوان توجه کردم؟ به خاطر اون که عصبانی نبودم. یعنی آره، خرید با شما دوتا همیشه آزاردهنده است، ولی عصبانیتم از اون خانم مسئول خروج بود. اون بهم بادکنک مجانی نداد، گفت من لیاقتشو ندارم. اون که از زندگی من خبر نداره. اما لین تو از دستم عصبانی نبودی که وقتمو با لولا گذروندم در حالی که باید با تو ورزش میکردم؟ ناراحتی من از اون نبود بابا، فقط تازه خبردار شده بودم که ترقوی بازیکن محبوبم شکسته. اون کل فصل رو از دست میده. صبر کنین، پس هیچ کدوم فکر نمی‌کنین که من بینتون فرق میذارم؟ به هیچ وجه. هممون از تقسیم مساوی محولت مطمئنیم. آره بابا، راستش یکم خجالت آور تو انقدر ما رو دوست داری. اوه بچه‌ها، واقعا خوشحالم که حسمو درک میکنی. بی خیال بابا. خب کاشف به عمل اومد که بچه‌ها مشکلی نداشتن. من واقعا مثل بابام بین بچه‌ها فرق نمیذاشتم. میبینی؟ میدونستم که لازم نیست نگران چیزی باشی. تو پدر فوق‌العاده‌ای هستی. متشکرم ریتا. خب باشه بیا واساشت بدم عزیزم. خوبه خوشت میاد.